うちの部屋の天井から水が漏れてんですけど。建物自体はだいぶ古い。 There is a curse born of a powerful rage. علاقه‌مندان به فیلم‌های ترسناک و کلاً فیلم‌های خوب از پای این ویدیو جمع نخورن. قراره که 5 تا از فیلم‌های خوب ترسناک ژاپنی رو تو این ویدیو بهتون معرفی کنم. سلام رفقا، من علی دلگشایی هستم. قبل از اینکه این 5 تا فیلم ژاپنی ترسناک رو بهتون معرفی کنم، یه توضیح بدم خدمتتون که من توی کانالم 2 تا پلیلیست دارم. یکی مربوط به فیلم‌های ترسناک که میتونید در انتهای ویدیو لینکش رو ببینید و برید اون فیلم‌های ترسناکی که کلاً تا حالا معرفی کردم و باهاشون آشنا بشین. یکی یه پلیلیست برای آشنایی با بهترین فیلم‌های سینمای جهان غیر از هالیوود که اون هم فیلم‌های خیلی خوبی از کشورهای مختلف بهتون معرفی کردم. توصیه می‌کنم این 2 تا پلیلیست رو وقت کردین یه سری بزنین. فیلم شماره 5 دارک واتر یا آب تیره محصول سال 2002 به کارگردانی هیدئو ناکاتا. آب تیره اقتباسی از یکی از رمان‌های کوجی سوزوکی هستش. یه توضیح بدم. قصه یک مادر دختریه که میان توی آپارتمانی شروع به زندگی میکنن. یه لکه سیاه منحوسی روی سقف خونه هست که یواش یواش شروع میکنه به چکه کردن و این سرآغاز یه سری اتفاقات عجیب غریب و وحشتناک برای این خانواده است. یه صحنه حمام مشمئز کننده داره که واقعا خیلی عجیب غریبه. فیلم داستان ارواح توی یه بستر رئالیستیک. البته که قصه خیلی احساسی هم هست. توی این فضای رئالیستیک فیلم و داستان ارواحی که فیلم تونسته خلق کنه خیلی توسط منتقدان تقدیر شد، پسندیدن. این فیلم یه ورژن آمریکایی هم داره که جنیفر کانلی بازی کرده که مالی هم نیست، یعنی اونو توصیه میکنم نبینید. همین نسخه ژاپنیش خیلی بهتره. It gathers in the places where the dead once lived. من همینجا قبل از اینکه فیلم شماره 4 رو بهتون معرفی کنم یه توضیح راجع به سینمای ژاپن بدم. سینمای ژاپن همیشه الگو بوده، نه فقط برای آمریکایی‌ها، برای همه جهان. مخصوصا انیمه هاشون. خیلی از انیمه ها و فیلم های ژاپنی بودن که راهگشا بودن برای بقیه سینمای جهان که بتونن تجربیات جدیدی رو بکنن. احتمالاً اطلاع دارید که خیلی از فیلم های تارانتینو، نولان ادای دین به انیمه های ژاپنیه. حتی خیلی از صحنه هاشون کپی و حتی توی دکوپاژ، نه فقط داستان، کپی انیمه ها و فیلم های ژاپنیه. برای همین سینمای ژاپن رو اصلا نباید دست کم گرفت، چه فیلم های ترسناکشون چه فیلم های جدیشون. And if you cross its path, you die. فیلم شماره 4 گراج، کینه، محصول سال 2002 به کارگردانی تاکاشی شیمیزو. ببینید اولین بار گراج برای سینمای خانگی ساخته شد. یه فیلم ویدیویی بود. در واقع این گراجی که دارم بهتون معرفی میکنم یعنی کینه 3مین فیلم از این مجموعه است که برای سینماها ساخته شد. خیلی هم ازش استقبال شد و اصلا بستری شد برای اینکه کلی اتفاقات عجیب غریب و ترسناک توی فیلم اتفاق بیفته و باعث بشه که دنباله های زیادی هم ژاپنی هم آمریکایی از این فیلم ساخته بشه. گرچه که همون در اصل ورژن‌های اول فیلم ورژن‌های خوب و قابل تحمل و جذاب و ترسناکی هستند. But now, one survivor will learn the truth. کینه داستان یک مجموعه مددکار و پلیسه که در دام نفرین یک خونه گرفتار میشن، یک خونه تسخیر شده. فیلم صحنه‌های عجیب غریب زیاد داره. این ورژن 2002 که دارم بهتون معرفی میکنم به نظر من بهترین ورژن فیلم کینه است. نسخه‌های هالیوودیش برای سرگرمی و این چیزا ولی قطعا نسخه‌های اول ژاپنی دیدنیه، از دست ندید. فیلم شماره 3 آدیشن یا همون آزمون بازیگری محصول سال 99 به کارگردانی تاکاشی میکه. خیلی فیلم عجیب غریبیه.
داستان یه بیوه مرده که برای اینکه معشوقه جدیدش رو پیدا کنه و انتخاب کنه یک آزمون بازیگری را میندازه و شروع میکنه تست گرفتن از زنای مختلف برای اینکه به عنوان معشوقش در واقع از اونها استفاده کنه. تاکاشی میکه توی این فیلم کلا سنت‌های ژاپنی رو به چالش بکشه، مخصوصا تو برخورد با زنها، و نیم ساعت آخر فیلم یک صحنه‌های عجیبی داره که غیر ممکنه ببینی و نترسی و نلرزی. در ستایش این فیلم همینقدر بهتون بگم که جز محبوب ترین فیلم های ترسناک و البته ژاپنی تارانتینوه. فیلم شماره 2 پالس یا نبض، محصول سال 2001 به کارگردانی کیوشی کوروساوا. من یه توضیح بدم، این آقای کوروساوا با اون کوروساوای بزرگ ژاپنی فرق داره، گرچه ایشون هم کارگردان بدی نیست. یه اتفاق خیلی خوب که تونسته کوروساوا توی این فیلم رقم بزنه، پیوند فضای اینترنتی و کامپیوتری با داستان‌های ترسناک و خیره کننده است که خیلی خوب این فضا سازی رو تونسته انجام بده. ماجرای یک مجموعه خودکشی توی محوطه دانشگاهه که داره کاملا انزوای شخصی و محو شدن شخصیت‌ها به واسطه تنهایی و گرفتار بودن توی اینترنت و فضای اینترنت رو نشون میده. قصه تاثیرگذاریه. پیدا کردن یه داستان مشخص برای فیلم نبض کار سختیه، همین اتفاقا ترسناکترش کرده، باعث شده که لحظه های نابتر و بکرتری رو شکل بده. به گفته یکی از منتقدان مجله اسلند، یکی از بهترین ترسناک های تاریخ سینما فیلم پالسه. یه نسخه هالیوودی هم داره که به نظر من اصلا بهتر فراموشش کنید. ビデオ見たから見終わったら電話がかかってきてお前は1週間後に死ぬ قبل اینکه بریم سراغ فیلم شماره 1 لطف میکنی اگه تا اینجا این ویدیو از این ویدیو خوشت اومده ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. توی کامنت ها اگر شما هم فیلم ژاپنی ترسناک و جذابی رو میشناسید حتما بنویسید که از اونها هم ما استفاده کنیم. わからない。突然の心臓停止ってことしか。 و اما فیلم شماره 1 یکی از محبوب های خود من، رینگ یا حلقه، محصول سال 98 به کارگردانی هیدئو ناکاتا. اصلا فیلم ترسناک ژاپنی با این فیلم به دنیا معرفی شد. کلا ژاپنی‌ها تونستن به واسطه این فیلم تو سینمای ترسناک جهان برای خودشون جا باز کنن. یه لحظات ترس و یه لحظات بکری از وحشت توی این فیلم وجود داره که اصلا تو دنیا سرآمد شد و باعث شد دنباله ها و حتی کپی های متعددی از این جنس فیلم های ترسناک ساخته بشه. قصه فیلم قصه یه نوار ویدیوییه که هر کسی اون رو ببینه 7 روز بعد کشته میشه و اونم به طرز وحشتناکی. در واقع قصه رینگ اقتباسی از یکی دیگه از کارهای آقای سوزوکی هست که یه رمانیه به همین نام، به نام رینگ، که اینا برداشتن اون رو اقتباس کردن. گور وربینسکی یک نسخه آمریکایی از همین فیلم هم ساخت به نام باز رینگ که الحق و الانصاف اونم فیلم جذابی و لحظات زیبا و جذابی داشت. اگر مثل من عاشق فیلم های ترسناک هستین و از دیدن فیلم های ترسناک لذت میبرین، این پلیلیستی که اینجا میذارم رو اصلا از دست ندید. شاد و پر انرژی باشید. خیلی مخلصیم.